اون نماز کسی را قبول میکنم که اخلاق دارد. نماز کسی را قبول میکنم که اخلاق دارد، چون کسی که اخلاق دارد شراب نمی نوشد. میدانم که این بد اخلاق است. کسی که اخلاق دارد بی حیایی نمی کنه. اون خواهری که در روی سرک با خواهر دیگری با آواز بلند میخندد، از پیشش پرسان که خواهر من تو حجابم داری، نمازم میخونی، حیا کجاست؟ شما در اینجا با آواز بلند میخندید. اینا میگن اخلاق. نخند، چون این بد اخلاقی هست. رسول خدا صلی الله علیه و سلم چه جمله دارد، جمله تاریخی: ان لکل دین خلقا و ان خلق الاسلام الحیا. ای امت من، هر دین از خود صفت دارد، هر دین از خود اخلاق دارد، اما اخلاق دین من حیاست. لایکی این لایکی